شرایط اقتصادی در این ماه رمضان چطور بود؟ چیز به خوردن پیدا میشد؟ دیگه آدم به عوام گساره میکنه که یک گلاس او بخوره او رام روزه را آدم میگیره. مگه مشکل از است که یک تفلکم سراغ قلب داره در این ماه رمضان. الحمدلله و صلات و سلام علی رسول الله. دوستان عزیز، امید که خوب و خوش سرحال بوده، لباس عافیت در تن داشته، از گزند روزگار در حفظ الله منان باشین. لله الحمد. شما گزارش دیدین که ما در روز 28 ماه مبارک رمضان قرار داریم کاپیسا به تعداد 20 پکیج اوجا بر خانواده‌های مستمند، خانم‌های بیوه توزیع کردیم و حال ما فعلا در ولایت پروان شهر چارکار وجود داریم و بسته‌های مواد خوراکی از طریق باران رحمت برای خانواده‌های مستمند و بیوه‌زنا دیجا لله الحمد 20 پکیج است را توزیع می‌کنیم. جا داره که تشکری کنم از برادر عزیز ما رامین جان از شهر فرانکفورت آلمان که برای 7 فامیل در نظر گرفتن و برادر دیگه ما حامد جان از شهر ترکیه برای 13 فامیل کمک در نظر گرفتن. البته مواد خوراکی که در این بسته ها است به اندازه 16 کیلوگرم است و 18 قلم مواد است، شامل لوبیا، برنج، حبوبیات و قیماقی مسائل است. برگ سبز تحفه درویش خدمت زی مادرها ان شاء الله تقدیم میکنیم. جا داره که از تک تک کسایی که در پروگرام های خیری باران رحمت سهم گرفتن، کسایی که پیسه را کردن، کسایی که سروی کردن، کسایی که خانواده های مستمند معرفی کردن تا ما بتونیم از طریق شما عزیزان لبخند بر لبان زی مادرهای مستمند بیارین. اگر شما میخواین که ما را پل ارتباطی بسازین، باران رحمت شعار شمی است که باران رحمت پل ارتباطی بین شما و مستمندان و باران رحمت آورنده لبخند بر لبان مستمندان و یتیم ها می باشد. دیگه باقی اوقات شما خوش. ان شاء الله ما توزیع شروع میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم مادر جان. میشه مادر جان بگین که شما شوهر دارین؟ شوهرم فوت کرده، در شکر داشته، نتونستم تداوی شکر، فوت کرده. شما در خانه چند یتیم دارین؟ 6 تا یتیمای مسته دیگه بچگک مام خورده است، نانور خانیم خورده است. چطور است مسائل اقتصادی کی بر شما کمک میکنه؟ کمک دیگه این بچه دیگه چی کار میکرد کمک ما میکرد دیگه. چند ساله است سن بچه‌تان؟ سن بچه دیگه 15 ساله است. مکتب هم میرن یا میره مکتب میره، یک وقت مکتب میره، یک وقت در خانه. چطور بود شرایط اقتصادی در این ماه رمضان؟ چطور بود؟ چیز به خوردن پیدا میشد؟ دیگه آدم به عوام گساره میکنه که یک گلاس او بخوره او رام روزه را آدم میگیره. مگه مشکل از است که یک تفلکم سراغ قلب داره در این ماه رمضان. اول روزه تولد شد، مزیر اکبر خان کاتش بستر بدون مال خارجش کردن تام بری ده خانه تان تیر کنه که تولدت با پاس بیاریدش. شوهرتان چه وقت فوت کرد مادر؟ شوهرم در جدی فوت کرد. خداوند ببخشانه. شکر داشت نتونستم برش نتونستیم اقتصاد. همین تحفه از طرف باران رحمت بر شما ان شاء الله میتیم. خداوند ای برکت برته. موفق باشی مادر جان. سلام علیکم. عزیزان ما توزیع شروع میکنیم ان شاء الله که این خوارا رو دیگه منتظر نمیمونیم. به امید جانجوری همه شما دعا کنین تا الله متعال مشکلات اقتصادی تمام مسلمانان را به خصوص مردم افغانستان مرفوع بسازه که دیگه ما شاهد تا وضعیت های ناگوار هموطنان خود نباشیم. السلام علیکم و رحمت الله. رحمك يا رب إني في لجة ليس فيها من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا عزیزان گرانقدر، فقط مسئولیتی که بر ما داده شده ما می‌خواهیم که بر کسایی که کمک کردن پیامی مادرها را برسانیم که انشالله هم کسایی که توزیع شده کلشان مستحق هستند. اینجا یک مادر همراه خود داریم، همراهشان صحبت میکنیم. مادر جان روزه و نمازتان قبول باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. شما در فامیل چند نفر هستین مادر جان؟ میشه درباره زندگیتان صحبت کنید؟ 7 نفر. 7 نفر هستین. کارگر در خانه کی است؟ هیچ کسی. شوهر ما معیوب است. معیوب هستن؟ در چی؟ در کدام حادثه معیوب شدن یا؟ در است معیوب شدن. در کدام حادثه معیوب شدن؟ در دولت پیش بود. خواه.
خداوند صحت کامل نصیب کنه برشان. جی، چطور است وضعیت زندگی؟ چطور است؟ ماه رمضان چطور سپری کردین؟ میگذره دیگه، خودم به قنان پخته میکنم به خانه. تندور دارین شما؟ آه. باز از او چند هایداد به دست میارین؟ همه روز میچله دیگه، خوب است. شکر. خداوند کمک کنه. ما می یا. بستک مواد خوراکی را از طریق بنیاد باران رحمت دوستا کمک کردن بر شما آوردیم. خدا کنه که انشالله مورد پسند شما قرار بگیره. یا می خیر ببینی. اون کسایی که کمک کردن دعا کنین خداوند خیرشون نصیب کنه. خداوند خیرشان بده و خیر جور آرام باشن. تشکر مادر جان، سلامت باشید. تشکر.